برای جزئیات بیشتر از این خبر با خبرنگارمان توماج تاخواز در تایلند همراه میشیم. توماج، از واکنش ها به بازداشت آقای لی و روند محاکمه او بیشتر به ما بگو. خب جیمیلی یکی از مهمترین و معروفترین چهره های اعتراضات سال 2019 است، با چند تفاوت اساسی با خیلی های دیگه، از جمله برخلاف چهره های جوانی مثل جاشوا وونگ یا آگنس چو یک فرد سال خورده است و برخلاف اونا صاحب سرمایه های عظیم در هنگ کنگ هست یا باید گفت بود و البته روزنامه بسیار مهم اپل دیلی رو هم داشت که بعضی از کارکنان اون هم در حال حاضر در خط محاکمه هستند. طبیعتا بعد از فروکش کردن اعتراضات گسترده هنگ کنگ که با تصویب قوانین امنیت ملی چین و بازداشت های بسیار گسترده رخ داد، عملاً چهره هنگ کنگ هم به کلی تغییر کرد و حالا هم که محاکمه آقای جیمی لی آغاز شده، طبیعتاً توجهات زیادی رو به خودش جلب کرده. جیمی لی با 3 اتهام روبرو هست که البته با قوانین تازه تصویب شده امنیت ملی توسط چین در هم تنیدن، از جمله شورش علیه دولت مرکزی، همکاری با دولت متخاصم که اگه اینها ثابت بشه میتونن حبس ابد رو برای این فرد 76 ساله داشته باشن. شماری از کشورهای غربی به ناظر به محل محاکمه فرستادن، در حالی که انتقاد کردن دست کم 10 کشور، استرالیا، آمریکا، نیوزیلند، سوئیس و چند کشور دیگه. وزیر خارجه بریتانیا عمیقاً ابراز نگرانی کرده. بریتانیا اساساً یادآوری کرده که آقای لی صاحب تابعیت بریتانیایی هم هست، باید دسترسی کنسولی داشته باشه. البته ظاهراً گذرنامه‌اش مدتی که تمدید نشده، ولی ظاهراً در تلاش هست بریتانیا تا گذرنامه نو هم بهش بده. از طرف دیگه اما رسانه‌های دولتی چین حملات و انتقادهای گسترده‌ای رو علیه آقای لی مطرح کردن، اون رو شورشی توصیف کردن، جدایی طلب توصیف کردن و وانگ ونبین سخنگوی وزارت خارجه چین گفته اون یه مأمور واسه نیروهای متخاصم یا دشمن چینه و فردیه که پشت شورش های هنگ کنگ قرار داشت. دولت مرکزی چین به اعتراضات گسترده سال 2019 در چین که اوایلش البته کاملا مسالمت آمیز بود شورش میگه. طبیعتا همین اظهارات سخنگوی وزارت خارجه چین باعث شده برخی از ناظران در مورد بی‌طرفی دادگاه ابراز نگرانی کنند. البته دادگاه 3 قاضی داره و آقای لی میتونه در نهایت فرجام بخواد، اما سخنگوی وزارت خارجه آمریکا هم یادآوری کرده ایشون 1000 روزه که در بازداشت از یعنی تقریبا 3 سال و حتی به وکیل انتخابی خودش هم دسترسی نداشته. ممنونم توماج از توضیحات همکارم توماج تاخباز از تایلند با ما.